آی بزغالچه های عزیزم، من به شما گوشت خطا گفتم، علف و شیر آوردم، در را کشایید. کورکمک و حالی ما و مادری ما رحم کن. مادر غمی ما با ادا می شود. آخر ما گناهی نداریم. شما از ما چی بدی دیدید؟ گناهی شمایان بسیار. شما نمیدانید، شما نمیمانید که علف و بوته ها کلان شوند. من که اعضای جمعیتی محافظت طبیعت هستم، با شما غارتگران رستنی ها مبارزه میبرم. آخر ما اگر علف نخوریم میمیریم. من هم اکنون از تحت دل شکمم را سیر میکنم. الولکی علایا، الولکی بلایا، غشتکی. هی بچه های دنیا، این است پند و نصیحت. راستی باشد چراغ و حق باشد هدایت. هی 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 با افسانه بوزکی جینگی لپا باشه.